درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 398مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ تهیه میشه. قرار بود این بخش از برنامه یعنی اپوزیت 398 تو ایران ساخته بشه، ولی نشد که بشه. پس از همینجا تیر بعدی رو در چله کمان گذارده و به قلب جمهوری اسلامی میزنیم. در برنامه این هفته به نقد و بررسی سخنرانی هفته گذشته رهبر سرداران شکم‌گنده نظام اسلامی میپردازیم. این سخنرانی به مناسبت دادن افطاری به دانشجویان از فیلتر گذشته برگزار میشه. قبل از افطار هم رهبر سرداران قاچاقچی نظام اسلامی برای دانشجویان سخنرانی میکنه. همینجوری الکی افطار نمیدن به کسی این آخوندا. بعد حتما قبلش رو مخشون راه برن یه خورده. اما برای مترقی جلوه دادن رهبر و صرفاً جهت تظاهر قبل سخنرانی اجازه داده میشه چند تا دانشجو بیان سوال بپرسن. رهبر سرداران شکم‌گنده نظام اسلامی در طول این سخنرانی دست و پای زیادی زد تا سخنانشو به همون سوالات دانشجویان از فیلتر گذشته ربط بده. بسم الله الرحمن الرحیم. اگر وقت بود من حرفی نداشتم که 10 نفر دیگه هم صحبت کنم. متأ نزدیک افطار میشه یواش. یعنی به زحمت تونست فرار کنه از دست سوالات دانشجویان از فیلتر گذشته نظام. شما فقط خودت حساب کن سطح نارضایتی در جامعه حامیان سنتی نظام اسلامی رو. مطالبی که به عنوان اعتراض، اشکال، پیشنهاد گفته شد قابل بحثه. خب کجا باید بحث بشه اینها؟ یعنی به جای پاسخگویی به سوالات دانشجویان میخواد بحث کنه باهاشون. خب کجا باید بحث بشه؟ به نظر من اینجور رسید که اگر ما همین پیشنهادهای شما رو محول کنیم به سازمان برنامه خودش برای سازمان برنامه و 600 تا نهاد و سازمان حکومتی دیگه برنامه میریزه. برای همین وضع کشور به این روز افتاده. بعد وقتی دانشجو آمدن یقه خودش رو گرفتن ازش سوال میپرسن میگه باید بحث بشه. اونم محول میکنه به سازمان برنامه. و این کار خوبیه که رسیدگی کنن، شما مطالب رو به اونا منتقل کنید یا ما واسطه بشیم، دفتر ما واسطه بشن منتقل کنن. عرض نکردم دفتر ایشون برای همه نهادها و سازمانهای دولتی برنامه میریزه؟ یعنی به عبارتی دفتر ولایت فقیه خودش یه دولت کوچیک‌تره بالا سر دولت و مجلس و قضا وایساده. در مورد مسئله خصوصی سازی که بعضی از دوستان گفتن و تکرار کردن و بیرونم همونا رو میگن، این منطق درستی نیست. اینی که شما حس کردید حالا بد عمل کردم، خب بله هر قانون خوبی رو ممکنه بد عمل کنه. کلاً رهبر نمایندگان مجلسگو و مدیران فاسد نظام اسلامی خیلی سعی کرد سوالات مهم دانشجویان رو انعکاس نده در سخنرانی خودش، ولی خب ظاهراً سوالا به قدری محکم بود و همچین تو مخ رهبری رفته بود که رهبر مجلسگویان هم نتونست لااقل به موضوعات اون سوالها اشاره نکنه. در باب خصوصی سازی که ظاهراً دانشجویان سوال پرسیده بودن در اون زمینه، بعد گفت صحبت از یک دزدی ده‌ها و بلکه صدها میلیارد دلاری از اموال عمومیه. حتی یه مورد خصوصی سازی هم سالم انجام نشد. حتی یه مورد. اینقدر این آشوره که مدت هاست، سالیان ساله که خود مقامات نظام مقدس بهش میگن خصولتی. متاسفانه خب یک نهادهایی که حالا نمیشه گفت خصوصی، نمیشه گفت دولتی، معروف به خصولتی اینا هستن. بخش عمده واگذاری از دستگاه‌های دولتی پاسخگو به مجلس خارج شد، واگذار شد به دستگاه شبه دولتی غیر پاسخگو به هر نهادی. من دیروز گزارش یک واگذاری و خصوصی سازی رو در یک شرکت نفتی رو حفاری رو شنیدم که
فقط در ثبت شرکت ها یا در اسم رسمیش خصوصی است، اما کاملا دولتی است، یعنی همان خصولتی سازی. باشگاه فرهنگی ورزشی استقلال پرسپولیس رو بیان بگن که چه اتفاقی توش داره میفته، دولت و غیر دولت چقدر توش پول خرج میکنن، بیان بگن پالاش نفت آبادان با چه وضعیتی داره اداره میشه، چقدر زیان داره، چقدر سود داره. یه نفر پیدا نمیشه که بیاد به واگذاری ذوب‌آهن انتقاد کنه، به واگذاری فولاد ممالکه اعتراض بکنه، بگه اینا رو چرا شما اومدید این بلا رو سر اینا درآوردید. بدترین اقتصاد خصولتی است. مثل دوره قدیم قاجار شده. شما نگاه کنید ببینید فولاد دست کیه، بانک‌ها دست کیه، پتروشیمی دست کیه، صادراتش کجا میره، خامفروشی‌ها کیا هستن. به به، اینا تازه خود مقامات برجسته نظامن که همشون بدون استثناء سهمی در همین واگذاری‌های فسادآلود دارن، همشون پرونده فساد دارن. اینی هم که میان سنگ خصوصی سازی رو به سینه میزنن صرفاً برای اینه که میزان سهم خودشون رو بیشتر کنن، نه اینکه دلشون برای مردم میسوزه. رهبرشون هم هر 6-7 ماه بار میاد یه اشاره‌ای به این خصوصی سازی ها میکنه، وا مصیبت ها، این کارو درست انجام بدین، چرا درست انجام نشده، با من گفتم. به دولت قبل هم من همین رو میگفتم، به دولت جناب آقای روحانی هم همین رو مکرر گفتم، بازم میگم سیاست‌های اصل 44 رو باید جدی بگیرید، باید بخش خصوصی رو وارد میدان بکنید، باید کمک کنید. توجه کردی؟ از دولت احمدی نژاد، یعنی 18-19 سال قبل، این آقای رهبر مقتدر نظام اسلامی راجع به این موضوع هی گفته، به احمدی نژاد گفته، به روحانی گفته، الان هم که دوره رئیسیه هنوز همون آش و همون گاز است که دیگه صدای دانشجویان از فیلتر گذشته رو هم در آورده. یعنی یا کسی حرف ایشون رو در نظام اسلامی جدی نمیگیره و هر کی کار خودشو میکنه، یا گفتن ایشون صرفاً برای ظاهر سازیه و خودش بازی چرخون اصلی این فساد هاست، چون ایشون ولایت مطلقه فقیه هستن و تنها شخصیت ثابت در این معادله شخص خودشه. بله من قبول دارم اون توقعی که بنده داشتم از خصوصی سازی تا حالا اون توقع برآورده نشده، اما کارهای خوبی هم انجام گرفت که حتی یک مورد از اون کارهای خوب رو نام نمیبره. یعنی نمیشه نام برد، اگرنه میگفت، چون کار خوبی وجود نداره، روش نمیشه بگه بله فساد شده، اون اماش هم میگه تا قافیه جملاتش جور شه. اینی که شما میگید بنگاه دولتی رو دادن به بخش خصوصی، او دلارش رو به دولت بر نمیگردونه، این درست نیست. اونی که دلار رو بر نمیگردونه همون بنگاه فعلا دولتی است، یعنی خود اون بنگاه های دولتی هستن که تجارت میکنن، کار میکنن، با خارج هم معامله دارن، دلارشون رو بر نمیگردونن به بانک مرکزی. این وضعیت نظام اسلامی بعد از 44 سال، اینم در تاریخ ثبت میشه. یک دولت بنگاهدار فاسد به اعتراف خود رهبر نظام اسلامی، رهبر فرماندهان شکم گنده، این اعتراف رو در دفاع از عملکرد شرکت‌های خصوصی، همونایی که بهشون میگن خصولتی، مطرح کرد. دفاع از عملکرد شرکت‌هایی که به گفته خود مسئولین نظام مقدس سر تا پا فاسدن، فقط یه دلیل میتونه داشته باشه: شراکت در فساد همون شرکت‌ها. به بیان دیگه، اکثریت قریب به اتفاق همون شرکت خصولتی‌ها بی واسطه یا با واسطه به دفتر و دستک خود رهبر فرسودگان وصلن و زیر سوال بردن اون شرکت‌ها مساویس با زیر سوال بردن فعالیت‌های اقتصادی بیت. در مورد جلسه اقتصادی سران قوا، این امر اولا دائمی نیست، امر موقته. ثانیاً برای مقاصد خاصی است. من 4 مورد رو معین کردم و بهشون گفتم یکیش مسئله بودجه است که 3 دیگه‌ش رو نگفت اصلا. یعنی دانشجویان در مورد جلسات بی حاصل سران قوا هم سوال پرسیدن که رهبر فرسودگان اینجوری خواست از زیرش فرار کنه، با این استدلال که موضوعاتش رو من طرح میکنم و احتمالاً یعنی نتیجهش هم من میبینم، که در این باب هم باید بگم کاملاً بی نتیجه بوده جلسات سران قوه. تصویب کلیات اصلاح ساختار بودجه با حضور سران قوا.
بحث و تبادل نظر اعضای کمیته اصلاح ساختار بودجه درباره چگونگی تحقق این اصلاحات ساختاری. رئیس کمیسیون تلفیق گفت این کمیسیون عجله‌ای برای رأیگیری درباره کلیات نداره و سعی میکنه با همکاری دولت اصلاحات ساختاری رو در لایحه اعمال کنه. و اون تأکیداتی که رهبری معظم انقلاب 2-3 سال قبل فرمودن بارها هم تکرار کردن که باید اصلاح ساختار بودجه بشه. این اصلاح کی میخواد اتفاق بیفته؟ حالا اشاره کردن آقای قالیباف، نه، بودجه انصافاً اصلاح نشده، تا حالا هنوز برطرف نشده. مشکل ساختار غلط بودجه. توجه کردی؟ اینجوری اداره میشه نظام اسلامی. اینم در تاریخ ثبت میشه از این نظام. دلیل اینکه این اشکالات ساختاری بودجه کشور غیر قابل حل مونده در این چند ده سال گذشته، بازم برمیگره به بیت ایشون و البته تصمیمات ایشون. چون اگه قرار باشه ساختار بودجه تغییر کنه، باید شفاف بشه، معلوم بشه کی چقدر میگیره از خزانه کشور و با این پول چیکار میکنه. آیا جامعه المصطفی و بقیه مدرسه‌های مذهبی و دفاتر آیت الله های قم شفاف میشن؟ آیا شرکت‌های خصولتی که از خزانه کشورم بودجه میگیرن میتونن شفاف عمل کنن؟ که خب اگه میشد مشکلات ساختاری هم حل میشد و رهبرشون هم مجبور نبود هر از گاهی بیاد در تریبون عمومی خودش در صف منتقدین وایسه. یه جوری حق به جانب از عملکرد سران نظام انتقاد میکنه که انگار نه انگار که همه اینا به واسطه مجیزگویی و دستبوسی از شخص خودش تایید صلاحیت شدن و الان تو اون پست قرار گرفتن. ما امروز در حوزه ساختاری، در حوزه کارکردی و در حوزه رفتاری در هر ستاش دچار چالش. اینو نور دیده رهبر فرسودگان محمد باقر قالیباف داره میگه، نه بدخواهان و دشمنان نظام اسلامی. حتی خودشون هم نمیتونن از عملکرد خودشون ابراز رضایت کنن. امیدواریم که انشالله اون چه که شماها میخواهید و میگید و میدونم من که دلی میگید، اونی که میگید واقعا عقیدتون هست که میگید، بتونیم انشالله خدا توفیق بده اون مقداری که من به عهده دارم انجام بگیره، اون مقداری که مسئولین دیگه به عهده دارن انشالله انجام بگیره. و خلاصه اینجوری در دقیقه 10 سخنرانی پاسخگویی به انتقادات دانشجویان رو ماسمالی کرد. درست شدن اوضاع مملکت رو حواله کرد به الله و قضا و قدر. بعد از این شروع کرد به موعظه کردن حضار، یعنی همون کاری که تخصص آخوند هاست، همون کاری که درسشو میخونن تو حوزه. این دوگانه زیبا، یعنی تلاقی دو بهار، یک جای دیگه در دوران دفاع مقدس رخ داد. این تلاقی دو بهار که میخواد در دفاع مقدس راجبش حرف بزنه، اینو از عید فطر و ماه رمضان شروع کرد که اصلا اون حرفای تکراری بقیه آخونداست. اما این قسمتش که رفت تو جنگ و جبهه مفرح بود. گفتم یکم بهش بپردازیم. اونجا هم دو فرصت تعالی و عروج مشترکاً در کنار هم قرار گرفتن که البته ایشون و فرماندهان شکم گندهشون مشترکاً از اون فرصت دومیه، یعنی عروج، جداً دوری جستن. یعنی همیشه فاصله خودشون رو با خط مقدم جبهه و جنگ طوری تنظیم کردن که هیچ وقت با خطر عروج مواجه نشن. این شد که خودشون زنده موندن و عروج نکردن، ولی تا دلت بخواد بچه‌های کم سن و سال مردم رو به عروج فرستادن. و اوجگیریشون جوری بود که فردی مثل امام راحل، امام بزرگوار، که سالهای متمادی سلوک و عرفان رو تجربه کرده بود، به حال اونها غبطه میخورد. آره، برای همین امام بزرگوارشون 600 تا ضد دعوای موشک دورتا داره خونش چیده بود. اینقدر غبطه میخورد. اینا کلا اینجوری هن. هر بلایی سر مردم میارن، نه تنها اظهار شرمندگی نمی کنن، بلکه منت هم سر مردم میذارن که این یه فرصت الهی بوده. یعنی یه جورایی رسالتشون رو زیر عبای الهی قایم میکنن. من نمیدونم شما شرح حال این شهدا رو میخونید، این کتابا رو، یا نه. من میخونم و اشک میریزم
و استفاده میکنم. من خیال میکنم شما یکی از کارهایی که میکنید حتما همین باشه. واقعا فکر میکنه الان مثلا به این جوونا میگه من اشک میریزم، اینا تحت تاثیر قرار میگیرن، میرن میخونن، میگه دوباره متوهمیه برای خودش. رهبر فرسودگان در طول این سخنرانی چند بار دانشجوها رو به خوندن کتاب‌ها توصیه کرد. خوندن کتاب‌هایی البته. یکیش این بود، همین کتاب شهدا. در قرن 21 جوانان دانشگاهی رو توصیه به خوندن کتاب خاطرات شهیدان میکنه. همونایی که با طناب اینا عروج کردن. اطمینان دل موجب میشه که ایمان هم افزایش پیدا کنه. خود ایمان اطمینان میاره، اطمینان دل و سکینه قلب هم ایمان رو افزایش میده. اون چه که از این جملات بی سر و ته و تکراری رهبر فرسودگان که کمم نبود در این سخنرانی میشه فهمید استیصاله. از یه طرف حرفی برای گفتن نداره، مخصوصا بعد از اون سوالاتی که پیش از سخنرانی طرح شد. از طرفی هم بالاخره ولایت فقیهه، میخواد حرفای عمیق و فلسفی بگه، چیزی که هیچ سوادی درش نداره. این میشه که بین ایمان و اطمینان گیر میکنه و در 14 ثانیه 6 بار میگه ایمان اطمینان، ایمان اطمینان. این یه مثال بود از تشتت افکار رهبر فرسودگان که در گفتارش موج میزد در طول این سخنرانی. در اسلام مبانی معرفتی شخصی، قلبی، اجتماعی، سیاسی، بین المللی، همه اینا در اسلام هست. مسئله آزادی یکی از مبانی معرفتی است که در اسلام مطرح شد. مسئله عدالت یکی از مهمترین مسائل معرفت. دلیل این همه اصرار روی اسلام اینه که یواش یواش داره میفهمه حتی همون طبقه سنتی حامه آخوندا هم دیگه اهمیت چندانی به اسلام نمیدن. برای همین میخواد یا یه تلاش مذبوحانه‌ای داره میکنه که به همون طبقه القا کنه که پاسخ همه نیازهاشون از جمله عدالت و آزادی در اسلامه. اینا رو بایستی جوان دانشجو روش فکر کنه، کار کنه، به عمق برسه. به عمق باید برسه. کتاب بخونید، نهج البلاغه بخونید. توجه کردی؟ اینم کتاب دومی بود که رهبر فرسودگان به جوانان توصیه کرد بخونن. نهج البلاغه. نهج البلاغه بخونید تا بفهمین چرا حکومت اسلامی فاسده. بعد به عمق برسید تا بفهمین چرا 44 سال ساختار بودجه کشور مشکل داره و با اینکه همه هم میدونن مشکلش برطرف نمیشه. یا اینکه چرا حتی یک مورد خصوصی سازی سالم تو کشور انجام نشده و اینکه به طور کلی چرا سرداران اسلام همه شکم گنده و بی سوادن. اینا رو میتونید در نهج البلاغه دریابید. این مبارزه با استکبار که ما تکرار میکنیم این یکی از مصادیق عدالته، یکی از مهمترین مصادیق عدالت. توجه کردی؟ عدالت میخواین از نظام اسلامی؟ بفرما. دشمنی با آمریکا میشه مصداق اعمال عدالت در نظام اسلامی. دیگه به شرکت‌های خصولتی و حقوقای نجومی و اشکالات ساختاری بودجه و جلسات بی‌نتیجه سران نظام کاری نداشته باشین. به اینم توجه نکنین که بر بچهای همین موعظه خونها همگی در همون کشورهای استکباری مشغول فسق و فجورن. آزادی خیلی مهمه. مهمترین بخش نظریه آزادی در اسلام آزادی از این چارچوب ماده است. یعنی همون عروج، همونی که ایشون و امامشون و بقیه امام بسرها ازش فراری هن. استدلال رهبر فرسودگان در مورد آزادی در اسلام خودش تأییدی بود بر زندگی ستیزی این آیین عقب افتاده. در این قفس مادی یه آزادی هایی به شما میدن، آزادی شهوت، آزادی غضب، آزادی ظلم، آزادی همه جور آزادی. این آزادی نیست. آزادی اسلامی است. اسلام ما رو در چارچوب ماده محصور نمیکنه. مردن آخر کار نیست. مردن شروع یه مرحله جدید، مرحله اصلی است. از سن و سال رهبران مذهبی و امام بسرها میشه فهمید که چقدر به این مرحله از زندگی علاقه دارن. به هر وسیله آویزون میشن تا یه روز بیشتر زنده بمونن. میرن 40 روز توی
ICU بستری میشن که یه وقت زودتر از این دنیا نرن، اون مرحله رو شروع نکنن. بعد به جوونا که میرسن میگن این تن قفسه و این زندگی ارزشی نداره، مرحله اصلی بعد از مردن شروع میشه. یعنی رسما داره میگه در اسلام بعد از مرگ آزادی، قبلش باید در خدمت اسلام باشی که البته نمایندگانی در همین دنیای خاکی داره و اینا برای تعیین میکنن چه جوری در خدمت اسلام باشی. خلاصه بر اساس همین تعریف رهبر شیعیان جهان، یک مسلمان تا وقتی زنده است آزادی نخواهد داشت. یا مسئله انتظار فرج، یکی از مبانی مهم فکری و دینی ما انتظار فرجه. انتظار فرج همون انتظار ظهور مهدیه، همون انشالله و همون وعده وعیدهای بیفایه، باور به معجزه و ماوراء الطبیعه. یعنی حالا بشینین تا یکی ظهور کنه اوضاعتون درست بشه یا اوضاعتون رو درست کنه. یعنی شما لازم نیست کاری کنی، یکی میاد فرج حاصل میکنه برای شما. این استدلال ها مصداق بارز دست و پا زدن رهبر حکومت اسلامی برای ارتباط برقرار کردن با نسل جوونه. انتظار فرج یعنی آماده بودن، فکر کردن، بنبست نپنداشتن، بنبست انگاری خیلی چیز بدیه. عرض نکردم نارضایتی به اوج رسیده، همه مردم فهمیدن که با جمهوری اسلامی چیزی عوض نمیشه و محکوم به زجر کشیدنن به جای زندگی کردن. این نگرش مردم نظام اسلامی رو به بنبست میرسونه یا رسونده. حالا رهبر نظام اسلامی داره تلاش میکنه، سعی میکنه، دست و پا میزنه تا نگرش مردم رو تغییر بده و نظامش رو از بنبست نجات بده. برای همین میگه بنبست انگاری خیلی چیز بدیه. یعنی انگار همه چی درسته، ما داریم خودمون بنبست انگاری میکنیم، اگر نه اینجوری نیست. از این قبیل زیاد مبنای توحید، حاکمیت غیر خدا ممنوع. توحید یعنی نفی حاکمیت غیر خدا. همچنان در حال دست و پا زدنه. قشنگ معلومه گیر افتاده، نمیدونه چطور حامیان سنتیشو قانع کنه که همچنان باید حکومتشو قبول کنن. نفی حاکمیت غیر خدا ممنوع، یعنی نفی حاکمیت من که نماینده الله هستم ممنوعه. اگرم قبول نکنی میشی دشمن الله و با اسلام طرفی. پر واضحه که این استدلال های سست حتی جوانان مذهبی رو هم قانع نخواهد کرد. باید فعالیت های دانشجویی رو، آفاتش رو برطرف باید کرد. این یه نشانه دیگه از در ضعف قرار داشتن نظام اسلامیه. برطرف کردن آفات فعالیت های دانشجویی، یعنی هر فعالیتی که به زیر سوال بردن نحوه حکومت من ختم بشه ممنوعه. رهبر فرسودگان یه لیستی از این نوع فعالیت ها در ادامه بیان کرد. دو قطبی سازی به وجود نیاد. فعالیت های دانشجویی جامعه دانشجویی رو دو قطبی نکنه. این دو قطبیگری خاص دشمنه. باید واقع بینانه باشه. حالا شما مثلا اینجا میایید یه نسخه رو میدید، خب این نسخه زمان بره، هزینه بره، ممکنه. این دو نمونهش بود. دو قطبی یعنی همه باید در قطب من جمع شین و هر گونه مخالفت ساختاری، همین ساختاری که نیاز به تغییر داره طبق گفته خودشون، میشه یه قطب دیگه که ممنوعه. واقع بینی هم یعنی اینقدر نیاییم بپرسیم پس چی شد. حالا مثلا 18 سال اشکالات ساختاری بودجه کم نشده که هیچ، زیادم شده. خب زمان بره دیگه. حدوداً همین 18-19 ساله که قرار اصل 44 قانون اساسی اجرا شه و بنگاه‌های دولتی خصوصی سازی بشن که اونم نمیشه، سالم نمیشه، چون زمان بره. یادتون باشه دو قطبی نشین و به حاکمیت الله و نمایندگانش ایراد نگیرین. یه شکایتی از دولت کرده بودن، امام گوش کرد حرف اون بنده خدا رو، اون تو که برای ما نقل کردن. بعد در جوابش یه کلمه فقط گفت آقا اداره مملکت سخته. واقعا سخته. یعنی اینجوری نیستش که هم دیگه اگر حالا همینطور با هم دیگه بخوایم دهن به دهن بکنیم که بیش نمیره کارا. اعتراضات به چند قدمی رهبر فرسودگان رسیده، یعنی داخل بیتش.
پخش این اعتراض سوال برانگیزه با این همه و شبهه برانگیزه، چرا که خیلی راحت میتونستن این اعتراض رو سانسور کنن و بعد تو سایت منتشر کنن. اینا همه سخنرانی های خامنه ای رو همشو ادیت میکنن، ادیت و سانسور میکنن، حتی تیکایی که حرفای خودش سوتی بوده رو در میارن بعد پخش میکنن. پس چرا این بخشو گذاشتن بمونه؟ نه، حرف مردم رو باید گوش بدن. حرف مردم کجاست؟ و مردم در همه این مسائل که حرف ندارن، یه حرف ندارن. حرف مردم کجاست؟ تو شعارهایی که اومدن تو خیابون دادن تو این 6-7 ماه گذشته حرف مردم رو شنیدیم دیگه. خود رهبر فرسودگان هم این شعارها رو به گوش خودش شنیده. ولی قرار نیست کسی در نظام اسلامی به روی خودش بیاره یا به حرف مردم گوش بده. نظام اسلامی حتی به حرف حامیان سنتی خودش هم گوش نمیده و در همین راستا رهبرشون یه مغلطه تکراری دیگر رو تکرار کرد. سازوکاری داره حرف مردم. حرف مردم همین نیست که الان وجود داره، یعنی یه نفر رو انتخاب میکنن به عنوان رئیس جمهور، این مال مردمه. البته الان دیگه بچه کوچیکایی تو مهد کودک هم میدونن که شورای نگهبان اول یه عده رو انتخاب میکنه تا مردم از بین انتخاب‌های شورای نگهبان یکی رو مثلا انتخاب کنن. اعضای شورای نگهبان هم بی واسطه و با واسطه توسط خود نماینده الله انتخاب میشن، تقریبا به طور مادام العمر. به همین دلیل به این انتخابات میگن سیرک انتخابات و دیدیم که در آخرین دورش کمتر از 5% مردم شرکت کردن. ولی بازم این آخوندها از رو نمیرن که چسبیدن به صندلی قدرت و فقط با زور جدا میشن. حالا یکی از برادرها گفت رفراندوم. اگر چنانچه شما اینجوری میگفتن، اگر چنانچه از اول در همه مسائلی که پیش می آمد رفراندوم میکردید، حالا اون حساسیت رو رفراندوم وجود نداشت. کجای دنیا این کارو میکنن؟ عرضم به خدمتتون که در سال 2013 در سوئد، سال 2014 در اسکاتلند، همون سال 2014 در سوئیس، 2015 در دانمارک، 2016 در ایتالیا و بریتانیا و 2017 در همین بغل گوشمون ترکیه رفراندوم برگزار شد. شایان ذکر است که در همین سالها در کشورهای آسیایی و حتی آفریقایی هم برای مسائل مختلف رفراندوم هایی برگزار شده. پس تقریباً همه جا به غیر از کره شمالی و چین و چند تا کشور دیکتاتوری دیگه رفراندوم برگزار میشه. مگه مسائل گوناگون کشور قابل رفراندومه؟ مگر همه مردمی که در رفراندوم باید شرکت کنن و شرکت میکنن امکان تحلیل اون مسئله رو دارن؟ این چه حرفیه؟ بله این چه حرفیه؟ مگه میشه حاکمیت خدا رو زیر سوال برد؟ انگار مردم میخوان در تمام امور مملکت رفراندوم بشه. کاملا مشخصه که منظور از عنوان مسئله رفراندوم از طرف مردم چیه؟ کنار زدن نظام اسلامی از سر راه زندگیشون. اما مطرح شدن این مسئله به این شکل در جلسه دیدار با دانشجویان و بعد هم توجه و تمرکز همه رسانه‌های داخلی و خارجی روی این بخش از سخنان رهبر فرسودگان سوال برانگیزه. باید حواسمون رو جمع کنیم تا این بار به اسم رفراندوم کلا سر مردم نذارن. همونطور که تا الان مشاهده کردید رهبر فرسودگان تا اینجای سخنرانیش یاوه‌های فراوانی بر زبان آورد. اما با قرار دادن این موضوع درست بعد از اعتراض دانشجوی از فیلتر رد شده و بعد هم در واکنش به اون این مطرح شد مسئله رفراندوم و توجهی که همه رسانه‌های داخل و خارج به این بخش از سخنرانی خامنه‌ای داشتن، این بدان معناست که این داستان ادامه خواهد داشت. ایدئال مردم ایران برگزاری رفراندوم برای تعیین نوع حکومت آینده است، یعنی بعد از جمهوری اسلامی. تقریبا هیچ کس رفراندوم در چارچوب جمهوری اسلامی رو قبول نداره یا قبول نخواهد کرد. اما ممکنه خود نظام مقدس میخواد از این ابزار به نفع خودش بهره ببره. برای همین باید حواسمون رو بیشتر از همیشه جمع کنیم، مخصوصا حواسمون به رسانه‌های خارج از کشور، اونایی که معلوم نیست پولاشون از کجا میاد باشه. اصلا یک کشور رو برای یه مسئله 6 ماه درگیر بحث و جدل و گفتگو و دو قطبی سازی میکنن برای که یه مسئله رفراندوم بشه. تو همه مسائل رفراندوم بکنیم؟ رهبر فرسودگان در ادامه دوباره به آفت‌های فعالیت‌های دانشجویان اشاره کرد،
از جمله اینکه بلندگوی دشمنان نشید، به مشکلات محلی اعتراض نکنین در فضای عمومی، اعتراضاتتون دیده نشه، اگه بشه یعنی شما دنبال دیده شدن هستین، یه خورده از دست اینترنت و شبکه‌های عمومی زجرمویه کرد. بعد در باب وجود داشتن دشمن حرفای تکراریشو تکرار کرد. بعد ادعا کرد دین کمرنگ نشده در جامعه. بعد گفت تقصیر دشمنه که شما انقدر به جمهوری اسلامی بی‌اعتماد شدین، دشمن شما رو بدبین کرده. بعد بیکاری فارغ التحصیلان دانشگاه‌ها رو انداخت کردن بی‌برنامگی وزارت علوم، یعنی من نبودم یکی دیگه بود. و پایان سخنرانیش هم با اعتراض حضار همراه شد. خب وقت تمام شد و حرفها خیلی زیاده. شما رو دوست داریم، براتون دعا میکنیم، آینده شما رو انشالله نشنفتم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینم از پایان که نمیدونم رسانه‌های دیگه بهتون نشون دادن یا فقط در مورد رفراندوم حرف زدن براتون. به هر حال بعد از تماشای این سخنرانی رهبر فرسودگان به این نتیجه رسیدم که مشکل زوال عقلی ایشون بسیار جدی‌تر از گذشته شده و چه بسا که نزدیکان ایشون هم به این موضوع پی بردن و در فکر کنار گذاشتن یا جایگزین کردنش باشن که با توجه به گیر کردن نظام ولایت فقیه در گل، جایگزینی ایشون با یه ولی فقیه دیگه گزینه نامطمئنی خواهد بود. شاید به همین دلیل قضیه رفراندوم مطرح شده و من روی مسئله بیان مطلب با ادبیات خوب تکیه دارم. این تأثیر میذاره در تأثیرش. بله، حواستون به تأثیر در تأثیر باشه. این نشون میده رهبر فرسودگان این روزها خیلی عمیق شده. بگذاریم در مورد هرم آزادی اگر هنوز نشنیدین حتما به برنامه‌های قبلی که در این کانال آپوزیت منتشر شده مراجعه کنید. برنامه‌ای که با دکتر طالبی نژاد داشتم راهیه برای آوردن جمعیت میلیونی به خیابون‌ها که قراره بازم راجبش برنامه درست کنیم با هم دیگه. حتما در این مورد بیشتر گفتگو خواهیم داشت. و اما راجب کمک رسانی و آپوزیت، چون الان این روزا تقریبا همون روزاییه که یعنی سالگرد همون روزاییه که من از صدای آمریکا اخراج کردن. 10 سال پیش تقریبا تو همین روزا من از صدای آمریکا اخراج کردن. دلیل اخراجی که به من گفتن این بود که شما از اموال دولت سوء استفاده کردی، در صورتی که بعد از 1 ماه نامه‌نگاری معلوم شد که این سوء استفاده از اموال دولت در حقیقت یه فایلی بوده که روی همون کامپیوتری که سر کار بوده و من اون فایل رو مثلا ندادم به اونا، در صورتی که ما داشتیم بحث می‌کردیم. یه بحثی بود در جریان بود که تمام همکارانم در جریان اون بودن و به هر حال اون کسانی که با قوانین کار آشنا هستن میدونن که اصلا با همچین دلیلی نمیشه کسی اخراج کرد. در حقیقت اون چیزی که خودم فهمیدم به صورت خلاصه بهتون بگم، دلیل اخراج شدن من از صدای آمریکا این بود که من ایران رو دوست داشتم و وفادار بودم به حقیقت و راستی و کارم هم در ضمن خیلی خوب انجام میدادم. شاید اینم یعنی به من 1-2 دفعه بهم گفتن که تو زیاد داری میری سر کار و ما مثلا نمیتونیم بهت حقوق بدیم. حالا ماجراهای دیگه داشت، نمیخوام خیلی الان برم توی اون قضیه اخراج شدن. اون خودش داستانیه که بعد بشم یه بار مفصل براتون توضیح بدم که چی شد، چون خیلی از آدمایی که معروف هستن همین الان هم مورد توجه هستن، به اصطلاح تاثیرگذار هستن، بودن اونجا و عملکردشون عملکرد خوبی نبود در اون جریان. اون حالا یه ماجرای دیگه داره. از سال 2013 تا سال 2016 من تقریبا بدون هیچ حمایتی خودم 2 جا کار میکردم و البته یه مقدارم از قبل پول داشتم، مثلا جمع کرده بودم یه مقدار، اون پولا رو که همه رو خرج کردم تا همون سال اول یا همون چند ماه اول
و بعدم یه حمایت کوچیکی از دوستان گرفتم و بعد دیگه خودم کار کردم. 2-3 سال خلاصه همینجوری رفت و بعدش من مثلا تو قسمت 130 اینا فکر میکنم که اومدم درخواست کمک مالی کردم از مردم، از شما بینندگان، و فکرم هم این بود که مثلا 1000 نفر از بینندگان ثابت آپوزیت هر کدوم ماهی نه سالی $100 کمک کنن، میشه مثلا ماهی کمتر از $10 کمک کنن، من دیگه میتونم تقریبا همون حقوقی که از صدای آمریکا میگرفتم قبل از اخراج شدنم رو بگیرم، که البته هیچ وقت اون 1000 نفر پیدا نشدن، کمتر بودن. البته مثلا بعضی حالا بیشتر از $100 در سال کمک کردن، بعضی کمتر، ولی مجموعاً بیشترین کمکی که من توی 1 سال تونستم بگیرم فکر می‌کنم $50,000 بود، $53,000 بود و بعد از اون کمتر شد و الانم که خب خیلی کمتر شد. البته من تا سال 2020 یعنی از همون جون 2013 که شروع کردم با آپوزیت ساختن تا نوامبر 2020 که پدرم فوت شد 330-40 تا برنامه ساختم و تو این فاصله هم دیگه 40-50 تا برنامه دیگه ساختم. دیگه به هم خورد، اون ترتیبش به هم خورد و اینه که الان امروز برنامه 398 رو براتون تهیه کردم. مسیر سختی بود، زندگی به لحاظ مادی کیفیت خیلی خوبی نداشت، ولی به لحاظ روحی برام خیلی خوب بود و ازتون ممنونم که اجازه دادین من این کارو بکنم. اون خدمتی که دوست داشتم به ایران بکنم رو فکر می‌کنم خودم رو حداقل قانع کردم، خودم رو ارضا شدم با این کار و ممنونم از اینکه این فرصت رو به من دادین که این کار رو بکنم و ازتون میخوام خواهش کنم که بازم این فرصت رو به من بدین. من طرفدار شما هستم، طرفدار مردم هستم، طرفدار راستی و حقیقت هستم. خط سیاسی ندارم، تقریبا میتونم بهتون بگم خط سیاسی من همین اندیشه سنجشگره، این ارزیابی دقیق و بدون تعارفه. من نه سلطنت طلبم، نه پادشاهی خواهم، نه مشروطه خواهم، ستاشون البته یکی هن. نه مجاهدم، نه جمهوری خواهم، نه چپم، نه راستم. یک ایرانی آزاد هستم که البته من فکر میکنم وقتی که شما به ایران گرایی برسی نمیتونی نه چپ بشی نه راست بشی. گروه های سیاسی تو این فاصله تو این سالها دستا گریخته اومدن سراغ من، خواستن که همکاری کنیم با هم، خواستن که مثلا حتی چند نفرشون پیشنهاد مالی هم دادن، ولی دیدم که آزادیمو از دست میدم و این آزادی برام خیلی بیشتر ارزش داشت، برای همین قبول نکردم. تلویزیون ها همشون کم لطفی کردن، هیچ تلویزیونی هیچ وقت بهای این برنامه رو پرداخت نکرد که واقعا من فقط برای اینکه بدونیم که مثلا هزینه ساخت و تولید برنامه‌ها چجوریه، توی صدای آمریکا همون برنامه آنتنی که من توش کار میکردم 7 نفر دیگه با من داشتن روی اون برنامه کار میکردن برای نیم ساعت در هفته. حالا اون برنامه خیلی برنامه پرخرجی بود، ولی بهتون بگم که برنامه‌هایی که توی این تلویزیون‌های پرمخاطب فارسی زبان ساخته میشن مثل BBC، مثل صدای آمریکا، مثل رادیو فردا، ایران اینترنشنال، من و تو، تقریبا هر ساعت این برنامه‌ها برای هر 1 ساعتش سالی 500-600 هزار دلار به بالا خرجش میشه برای هر 1 ساعت تولید برنامه در این تلویزیون ها. بعضی از برنامه خبری خیلی بیشتره هزینه تولیدش و به هر حال این برنامه رو من تقریبا مثلا با سالی 60-70 هزار دلار ساختم و الانم اگه وقتی بهم کمک بشه میتونم بسازم بازم. و برنامه ها هم به غیر از آپوزیت من الان یه سری مثلا مصاحبه‌ای دارم با هومر آبرامیان که واقعا یه محقق بی‌نظیره و تلاس، تمام گفته‌هاش واقعا مثل گنجه. خب اونو داریم انجام میدیم با دکتر نوذری، همینطور با دکتر میرشاهی یه سری برنامه ساختن و در آینده خواهیم ساخت. اینا همه محققای بزرگ ما هستن و همینطور دکتر طالبی نژاد که باهاش راجع به این هرم آزادی برنامه گذاشتیم و ادامه خواهیم داد. پروژه های زیادی تو دستم هست، خیلی فکرها و ایده‌هایی دارم برای ساخت یه سری برنامه‌های خبری، برنامه‌ای که به درد مردم میخوره
و کمک میکنه برای اینکه بتونن بفهمن که چه خبر هست. اهمیت رسانه انقدر زیاده که الان سالی حدود 500 میلیون دلار دارن خرج این رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور میکنن برای اینکه بتونن رو افکار عمومی مردم داخل اثر بذارن. و واقعا شبکه‌های مستقل احتیاج به ساپورت، احتیاج به حمایت دارن و من هم مستقل بودم تمام این سالها و مستقل خواهم موند. یعنی ترجیح میدم اصلا کاری نکنم. به هر حال اینجا آمریکاست، خیلی فرصت‌های کاری هست، میشه رفت کارهای دیگه کرد و زندگی رو گذروند. دلیل این که من این کار رو نکردم، یعنی دلم نیومد هیچ وقت این کار رو رها کنم، چون خب گفتم از نظر مالی خیلی بهم سخت گذشت. تو تمام این 10 سال سخت گذشت واقعا از نظر مالی، ولی دلیل این که دلم نیومد ول کنم چون دیدم که اثر داره و کمک میکنه و حیفم اومد که این تریبون رو از دست بدیم به این راحتی، چون این تریبون متعلق به همه ماست. و یه بار دیگه تاکید میکنم که من خط سیاسیم فقط برای آزادی ایرانه، به دنبال ایرانگرایی هستم و نه سلطنت طلبم، نه مجاهدم، نه جمهوری خواهم، نه چپم، نه راستم، هیچ کدوم. فقط یک ایرانی آزاد هستم که به جد خواستار براندازی و نابودی جمهوری اسلامی هستم. باور دارم که با جمهوری اسلامی هیچ وقت ما به هیچی نمیرسیم، باید از جمهوری اسلامی عبور کنیم و این عبور از جمهوری اسلامی از ذهنهای ما میگذره قبل از هر چیزی. ما اول باید باور کنیم که این حکومت مضر برای ما و واقعا در جهت صدمه زدن به اون تلاش کنیم. این تلاش من در همین راستا بوده تمام این 10 سال گذشته و از شما درخواست کمک دارم. با افتخار دستم جلوی شما دراز میکنم. از هیچ نهادی نخواستم فاند بگیرم برای هیچ کدوم از این مؤسسات تلویزیون ها یا رسانه های فارسی زبانی که همیشه به هم آفر دادن که برم اونجا کار کنم. نخواستم کار کنم براشون، برای اینکه فکر میکردم که درست نیست. برای کمک رسانی هم این حساب بانکی هست، حساب پیپل هست. همین دو راه فعلا داریم. اگر از داخل آمریکا کمک میکنید خواهش میکنم از طریق حساب بانکی این کار انجام بدید. حساب بانک آمریکا هست، هیچ فی هم کم نمیشه و تمام مبلغی که کمک میکنید به دست من میرسه. اگر از خارج آمریکا کمک میکنید خب میشه پیپل آپشنتون و پیپل هم به صورت همین آدرس که میبینید روی تصویر هست. ممنونم از اینکه تا الان این سالها کمک کردیم به من و امیدوارم که این کمک ها ادامه داشته باشه. این مدت بعد از انقلاب مهسا من البته کار انجام دادم. هفته‌هایی بود که من مثلا چند تا برنامه تهیه کردم، اما یه چند هفته‌ای هم، یعنی یه مدتی هم شد که به خاطر یه سری مشکلات خانوادگی که واسم پیش اومد نتونستم اونجوری که باید باشم. میفهمم خیلی از دوستان انتقاد کردن، ولی خب مشکلات خانوادگی خودم رو داشتم، نتونستم واقعا برسم. به هر حال منم خانواده دارم، همه این کارا رو هم باید خودم تنهایی انجام بدم، از تحقیق تا اجرا و نوشتن و ادیت و پخش کردنش تو فضای مجازی. اینا همه کار میبره، وقت میگیره و همه این کارا رو من خودم تنها باید انجام بدم. نمیرسم، بعضی وقتا یه مشکلی چیزی پیش میاد تو خانواده دیگه نمیرسم این کارا رو انجام بدم. اینم مال این بود که مخصوصا تو این 2-3 ماه گذشته اون نظم و ترتیبی که باید داشته باشه رو نداشته. البته بگم بهتون که من تقریبا هر هفته 2-3 تا برنامه، 1-2 تا برنامه داشتم در تمام این 7-8 ماه گذشته، ولی نمیدونم بعضیا حالا نمیدونم حالا شادو بند هستم یا اینکه به یه دلیلی خیلی از دوستان با من تماس گرفتن گفتن آقا ما نمیبینیم برنامه، کجا تو چرا برنامه نمیسازی؟ فقط بهشون گفتم چرا، باید برین روی صفحه اپوزیت و ببینین که من هست برنامه ها اونجاست. یه خواهش دیگه که ازتون دارم اینه که حتما در اشتراک گذاری این برنامه ها کوشا باشین، جدا تا این برنامه ها بیشتر پخش بشه و کمک کنین که این تریبون باقی بمونه. این تریبون شماست و طرف شماست، همیشه طرف مردمه. به امید آزادی در همین نزدیکی. تا دیگر